دوستان عزیزم، دقیقاً در تاریخ 6 و 7 بهمن ماه سال 1404 خورشیدی، 2 روز پیش، یک کنفرانس خبری و مطبوعاتی پیرامون یک واقعه بسیار عجیب در کشور برزیل برگزار شد. این کنفرانس مطبوعاتی در شهر واشنگتن برگزار شد. ویدیوهای شهادت 3 دختر جوان برزیلی به نام لیلیان کاروالیو، والکیریا سیلوا و کاتیا خاویر در این کنفرانس مطبوعاتی نمایش داده شد. این 3 نفر نقش اصلی رو در یکی از تکان دهنده ترین بخش های پرونده وارجینیا رو داشتند. این 3 دوست تعریف کردند که چطور در بعد از ظهر 30 دی ماه 1374 20 ژانویه سال 1996 وقتی که داشتن توی شهرشون پیاده روی میکردن، توی یه زمین خالی موجودی رو دیدن که ظاهرش اصلا شبیه آدمیزاد نبود و کنار یه دیوار کز کرده بود. طبق گفته های اونها این موجود پوست قهوه‌ای تیره رنگی داشته، چشمانش بزرگ و قرمز رنگ بوده، سرش خیلی بزرگتر از بدنش بوده و بوی بسیار بد و تندی شبیه به بوی ادرار یا بوی آمونیاک از خودش ساطع می‌کرده. دخترها که از ترس خشکشون زده بود از اونجا به ناگهان فرار کردند و به خانواده هاشون خبر دادند. با گذشت سالها تحقیقات نشون داد که اون موجود احتمالاً یکی از سرنشین‌های یک سفینه اسطوانه‌ای شکلی بود که چند ساعت قبل در حومه شهر وارجینیا سقوط کرده بود. شهادت این دخترها که جلوی رسانه‌های بین‌المللی مطرح می‌شد، تایید می‌کرد که این ماجرا فقط یک شایعه نیست، بلکه یک تجربه کاملاً مستقیم بوده که زندگیشون رو برای همیشه تغییر داده. دوستان عزیز و قدیمی این شبکه خیلی خوب میدونن که درباره این واقعه و این اتفاق من باهاشون به طور کاملا دقیق و مفصل صحبت کردم و هرگاه چیز جدیدی از این ماجرا به دست می اومد، طی یک ویدیو من اونها رو به روز رسانی کردم و در جریان ماجرا قرار دادم. امروز دقیقاً 30 سال از این ماجرا داره میگذره و برای 30مین سال این اتفاق و این ماجرا اون 3 شاهد خانم این اتفاق لب به سخن گشودند و برای نخستین بار ترس و کنار گذاشتن و حقایق اون ماجرا رو مطرح کردند. نمیدونم در جریان هستید یا نه، میدونید در کشور برزیل صحبت درباره این موضوع و این اتفاق یه تابو بزرگه و مردم میترسن که درباره این موضوع صحبت کنن، چرا که ارتش اومده وسط و حسابی دست خودش گذاشته روی این ماجرا. این واقعه و این اتفاق در کشور برزیل یک حادثه بسیار بزرگ بوده. نمیدونم در جریان اصل موضوع هستید یا خیر. دوستان قدیمی که حتما میدونن درباره چه چیزی من دارم صحبت میکنم، ولی دوستان جدید شاید ندونن که اصل این ماجرا چه چیزیه. اجازه بدید پیش از این که بخوام اصل صحبت این 3 شاهد رو براتون پخش کنم، یک بار دیگه به طور کاملا خلاصه با هم دیگه این اتفاق وارجینیا رو مرور کنیم و ببینیم اون روز در 30 سال پیش در کشور برزیل در شهر وارجینیا چه اتفاقی روی داده و این 3 دختر چه چیزی رو دیدند. همچنین یک فیلم بسیار نایاب از این اتفاق رو هم من به دست آوردم که تصاویر اون ویدیو رو هم براتون پخش میکنم. اگه موافق باشید با هم یک بار دیگه به طور کاملا خلاصه این ماجرا رو مرور میکنیم و سپس به اصل 2 موضوع میپردازیم: ویدیویی که از این اتفاق به دست اومده و صحبت‌های این 3 دختر که دقیقاً 2 روز پیش درباره این اتفاق با مطبوعات صحبت کردند. خواهش میکنم با دقت به این موضوع توجه کنید. در روز 20 ژانویه سال 1996 میلادی در روستایی به نام وارجینیا که یک روستای کوچیک از یکی از ایالت‌های کشور برزیل
به نام ایالت میناس گرایسه، یک بشقاب پرنده بسیار عجیب در حوالی ساعت 3 بعد از ظهر گویا با سر و صدای بسیار سقوط میکنه. قبل از اینکه سقوط کنه مدت بسیار زیادی در آسمان داشته با سقوط خودش مقابله میکرده. پس از سقوط گفته میشه که 3 موجود فضایی که در این بشقاب پرنده بودن از اون به بیرون میان که بلافاصله توسط ارتش کشور برزیل اونها جمع‌آوری میشن. البته ماجرای جمع‌آوری این واقعه به این سادگیایی که من خدمتتون گفتم هم نبوده. اصل ماجرا اینه که بعد از خروج این موجودات فرازمینی، یک نگهبانی که در اون منطقه از یک پادگان ارتشی داشته محافظت میکرده، با دیدن یکی از این موجودات میترسه و بعد از فرمان ایست به این موجود نگونبخت 3 تیر شلیک میکنه و بدین وسیله اون موجود از پا در میاد و میمیره. اما موجود دوم و سوم موفق به فرار از اون منطقه میشن و هر کدومشون به منطقه‌ای فرار میکنن. موجود دوم پس از فرار از اون منطقه وارد یک محوطه باغ مانند میشه و در اونجا در پشت یک دیوار کز میکنه و چنباتمه میزنه. 3 دختر جوان که در اون منطقه مشغول بازی کردن بودن به ناگهان این موجود رو میبینن. اونها میگن که این موجود صدایی شبیه به وزوز داشته و بعد از دیدن این 3 کودک با حالتی التماسگونه بلند میشه و لنگان لنگان به سوی این 3 دختر بچه حرکت میکنه. 3 دختر بچه با دیدن این موجود که چشمانی کاملا قرمز رنگ و درشت داشته وحشت میکنن و به سمت خونه خودشون فرار میکنن. هنگامی که به منزل خودشون میرسن به خانواده خودشون میگن که مامان ما امروز شیطان رو توی باغ دیدیم. گویا بعد از اینکه این 3 دختر از اون منطقه متواری میشن، ارتش کشور برزیل با کمک آتش نشانان موفق میشه که با تور زندگیری این موجود رو به دام بندازن. گفته میشه که این موجود بوی بسیار زننده‌ای همانند آمونیاک داشته و در آب و هوای زمین به سختی میتونسته تنفس کنه. ارتش کشور برزیل این موجود دوم رو به بیمارستان منتقل میکنه و بعد از مدتی سرنوشت این موجود در حاله از ابهام قرار میگیره. مشخص نمیشه که آیا این موجود در اون بیمارستان میمیره یا اینکه بهبود پیدا میکنه و بعد به کشور امریکا منتقل میشه. روایت در این زمینه زیاده. موجود سوم گویا بعد از فرار از اون منطقه وارد یک جاده روستایی میشه و در اونجا یک شخص کشاورز یا یک روستایی ایشون رو میبینه اما فرار میکنه. دیگه از این موجود سوم هیچ گزارشی تا به امروز در دسترس نیست. از این 3 موجود گفته میشه که تنها یک موجود زنده است و اون یک موجودم توسط کشور ایالات متحده آمریکا به امریکا منتقل شده. کشور برزیل در ارتباط با این سقوط بسیار سختگیری میکنه. همچنین گفته میشه که یکی از اون 2 نفر اشخاصی که موفق میشن این موجود رو به طور زنده دستگیر کنند و به بیمارستان منتقل کنند، درست بعد از اینکه این شخص تماس پوستی با این موجود پیدا میکنه، تمام بدنش به یک باره دچار عفونت میشه و بعد از 1-2 روز، بعضی هم میگن بعد از چند ساعت،
هنوز به طور دقیق مشخص نیست. این شخص فوت میشه و از دنیا میره. دلیل مرگ این شخص ارتشی عفونت داخلی تمام ارگانهای بدن عنوان میشه. یعنی پس از استشمام بوی این موجود و تماس پوستی با این موجود، تمام اندامهای این سرباز یا این نگهبان نگونبخت از داخل شروع به فساد پیدا کردن میکنه و اون نگهبان هم میمیره. با وجود اینکه تمامی 20,000 سکنه اون روستا اون روز رو به طور دقیق به خاطر دارن، همچنین به خاطر دیدن این شیء پرنده و سقوطش این روستا کاملا معروف شده و حتی در یکی از میادین اصلی این روستاییان یک بنای یاد بود از اون واقعه و اون بشقاب پرنده به یادگار در اون میدون میذارن و اون میدون رو امروزه میدون UFO مینامند. با تمام این اوصاف هیچ مدرکی از اون روز و اون واقعه وجود نداشته و مردم کشور برزیل از ترس دولت و ارتش کشور برزیل تا به امروز سکوت پیشه کردن. در تحقیقات مشخص میشه که شخصی به نام آقای ویتوریو پاکاچینی که از اهالی اون روستا هم بوده، دقایقی پس از این اتفاق به وسیله تلفن از این ماجرا باخبر میشه. ویتوریو پاکاچینی بلافاصله به روستای خودش مراجعه میکنه و تحقیقات گسترده‌ای رو آغاز میکنه. به دلیل اینکه سابقه نظامی هم داشته، موفق میشه وارد ارتش کشور برزیل بشه و برخی از شواهد و مدارک رو جمع‌آوری کنه. آقای ویتوریو پاکاچینی میگه که چند ساعت پس از این سقوط بود که من خودم رو به روستای محل تولدم رسوندم. در اونجا موفق شدم که مدارک بسیاری از این واقعه جمع‌آوری کنم. از جمله این مدارک یک ویدیوی 35 ثانیه‌ای از این موجود دومه. آقای پاکاچینی میگه که ارتش کشور برزیل موفق میشه که پس از سقوط این بشقاب پرنده به وسیله کمک آتش نشانان گروه 13 روستای وارگینیا به وسیله توری که مخصوص گرفتن سگ‌های ولگرده این موجود دوم رو دستگیر کنند. بعد به داخل یک جعبه‌ای که مخصوص جمع‌آوری سلاح‌ها و مهمات این موجود رو منتقل می‌کنند و بعد از اون به داخل یک کامیون برزنتی ارتشی منتقل می‌کنند و بعد به یک بیمارستان در اون روستا میبرند. لحظاتی که این موجود زنده توسط تور آتش نشانان روستای وارگینیا دستگیر شده کاملا ثبت شده و ویدیوی اون موجوده. با تحقیقات بیشتر معلوم میشه که یک تاجر بسیار ثروتمند اون روستا موفق شده از طریق دوستانی که در بیمارستان و در ارتش داشته 2 عکس رادیوگرافی و رادیولوژی این موجودات رو به دست بیاره. ایشون میگه که این 2 تصویری که من در اختیار دارم
مربوط به رادیولوژی دست و پای این موجود دوم دستگیر شده است. در تصاویر رادیولوژی به طور کاملا واضح و مشهود مشخصه که موجودی که از اون این عکس ها تهیه شده در هر دست خودش دارای 4 انگشت بوده. همچنین این موجود در پاهای خودش هم دارای 4 انگشت بوده. مجموعاً 16 انگشت، 8 انگشت در دستها و همچنین 8 انگشت در پاها. ارتش کشور برزیل کم کم نرم شده و تصمیم گرفته بخشی از اسناد این واقعه رو از حالت طبقه بندی خارج کنه و در اختیار عموم مردم قرار بده. اما کار خاصی هم نکرده، فقط اجازه داده که روستاییان، شاهدین و دکترها و پزشکانی که اون روز با این موجود سر و کار داشتند با آقای مایکل فاکس بدون ترس به طور آزادانه مصاحبه کنند و دیده های خودشون رو با این کارگردان بازگو کنند. دوستان، پس از تحقیقات بیشتری که من در رابطه با این ماجرا انجام دادم، متوجه شدم که کشور ایالات متحده آمریکا از این حادثه باخبر میشه و بلافاصله به هر طریقی که شده خودش رو به خاک کشور برزیل میرسونه و ترتیب انتقال بشقاب پرنده و همچنین اون موجود زنده به ایالات متحده آمریکا رو از طریق یک فروند هواپیمای هرکولس میده. ولی تکلیف اون موجود مرده چی شد؟ چون در این ماجرا 3 موجود حضور داشتند. یک موجودی که مشخص نیست زنده است یا مرده، اما در خاک ایالات متحده آمریکاست در حال حاضر. موجود دومی که توسط اون نگهبان کشته شده و موجود سومی که هیچ خبری از اون موجود در دسترس نیست. کشور برزیل از طریق یک دکتر عالی رتبه پزشک قانونی خودش به همراه یک دکتر عالی رتبه پزشک قانونی کشور آمریکا ترتیب کالبد شکافی اون موجود درگذشته رو میدند و اون رو کالبد شکافی میکنن. دوستان، مستند Moment of Contact The Roswell of Brazil همکنون از طریق شبکه وودو پخش شده و دوستانی که اکانت وودو یا گوگل پلی یا اکانت پریمیوم یوتیوب رو دارند میتونن این مستند 90 دقیقه‌ای رو تماشا کنند. بسیار خوب. دیدید؟ این اتفاقی بود که در روستای وارگینیا در کشور برزیل در روز 20 ژانویه رخ داده. اما شخصی با یک یوتیوبر تماس میگیره. ایشون میگه که من از حادثه وارگینیا یک ویدیو دارم. این ویدیو رو با یک دوربین VHS ثبت کردم. البته دوربین مینی VHS، دوربین هایی که میشد فیلم VHS رو در بیاری و در داخل یک کارتریج بذاری و بعد تبدیل به یک فیلم VHS بزرگ بشه. احتمالاً بعضی از شما دوستانم این دستگاه فیلمبرداری رو یا دارید یا دیدید. اتفاقی که الان خواهید دید به وسیله همین دوربین های مینی VHS ثبت شده. اون هم درست در روز 20 ژانویه. باورتون میشه یک ویدیو از این اتفاق دوباره به دست اومده؟ خواهش میکنم با دقت این چند دقیقه ویدیو رو هم که به تازگی به طور کاملا محدود پخش شده ببینید.
بسیار خوب. دیدید دوستان، واقعا که عجیبه، نه؟ اگه موافق باشید حالا به اتفاق پای صحبت این 3 دختر جوون که در اون روز در فاصله 2 متری این موجود رو دیدن می نشینیم تا ببینیم این 3 دختر جوون در اون روز چه چیزی رو دیدند و با چه پدیده‌ای برخورد کردند. خواهش میکنم با دقت به صحبت‌های این 3 دختر جوون هم گوش بدید. قسم میخورم که دارم حقیقت رو میگم، فقط حقیقت. من کاتیا خاویر هستم، یکی از 3 شاهد پرونده وارجینیا. در تاریخ 30 دی 1394 یعنی 20 ژانویه 1996 من فقط 2 متر با اون موجود فاصله داشتم. من و لیلیان و والکیریا داشتیم با هم از اون زمین رد می شدیم. ما عملاً با هم روبرو شدیم، چشم در چشم با یک چیز عجیب، یک موجود فضایی. ترس وحشتناکی تمام وجودم رو گرفت. رنگش قهوه‌ای بود، با چشمای قرمز، پوست چرب، سر بزرگ، 3 تا انگشت توی دستش و پاهای بزرگ. اون اتفاق زندگی من رو عوض کرد. کلاً زیر و رو شدم. به نظر می رسید داشت عذاب می کشید. انگار داشت از من کمک می خواست. نمیتونستم تکون بخورم. فقط نگاش می کردم و سعی داشتم بیشتر درکش کنم. داشتم می رفتم سمتش. با خودم گفتم هر اتفاقی که میخواد بیفته. من به این موجود، به این شخص کمک می کنم. درست همون لحظه‌ای که میخواستم برم جلو، لیلیان برگشت و بازوی من رو کشید. اونجا بود که کلاً از حالت عادی خارج شدم. ولی دیگه اون کاتیای سابق نبودم. همه چیز فرق کرده بود. چرا؟ چون اون موجود من رو تغییر داد و اثراتش روی من موند. لعنت بهش. چرا هیچ کاری نکردم؟ چرا اونو بردن؟ چون پیش خودم میگفتم اونا گرفتنش و اون بلاها رو سرش آوردن. این قضیه روی من رد پای عمیقی گذاشت. من حضور این موجود رو همیشه و همه جا با خودم حس می کنم. برای همین همیشه حقیقت رو میگم. ژانویه امسال 30 سال از اون ماجرا میگذره. من حتی یک کلمه از حرفام رو عوض نکردم و نخواهم کرد. این حقیقت منه. قسم میخورم حرفایی که میزنم حقیقته، فقط حقیقت. اسم من لیلیان سیلواست. 46 سالمه و مربی پیش دبستانی هستم. روز شنبه 30 دی 1374 20 ژانویه 1996 حدود ساعت 3:20 بعد از ظهر من و والکیریا و کاتیا داشتیم از یک میانبر میرفتیم تا از سر کار برگردیم خونه. روی یک دیوار یک گرافیتی دیدم و اون موجود رو زیرش دیدم. قدش کوتاه بود، چشماش قرمز و پوستش قهوه‌ای بود، انگار با روغن پوشانده شده بود. رگ‌های بدنش از گردن تا بازوهاش کاملاً مشخص بود. وقتی دیدمش حس خیلی بدی بهم دست داد، انگار دنیا از حرکت ایستاد. برای چند دقیقه حس کردم انگار دارن فیلم کل زندگی من رو برام پخش میکنن. داد زدم تا دخترها رو باخبر کنم. اونجا رو نگاه کنید. اون موجود به من نگاه کرد. توی چشماش نگاه کردم. این حس بهم دست داد که داشت زجر میکشید، انگار کمک میخواست و داشت از دست کسی قایم میشد. توی همون لحظه کوتاهی که به چشماش نگاه کردم وحشت زده شدم. نمیدونستم باید چی کار کنم. گفتم دخترا بدوید و خودم جلوتر از اونا به سمت خونه فرار کردم. دخترها هم نگاش کردن و هر کدومشون یه چیزی دیدن. هممون وحشت زده به سمت خونه من دویدیم. قسم میخورم چیزایی که میخوام بگم حقیقته. چیزی جز حقیقت نیست. اسم من والکیریاست و یکی از شاهدان حادثه 30 دی 1374 یعنی 20 ژانویه 1996 هستم. من همراه خواهرم لیلیان و دوستمون کاتیا بودم. داشتیم از سر کار برمیگشتیم که اون موجود رو دیدیم. یک موجود متفاوت، چون نمیدونستیم چی هست، ولی وحشتناک بود. وقتی به چشماش نگاه کردم، حس کردم اونم مثل ما خیلی ترسیده بود. اونم وحشت زده بود. این ترس رو میشد از نگاهش فهمید. رنگش قهوه‌ای بود با چشمای قرمز.
بدنش یه برقی داشت، انگار خیس بود و اون روز زندگی ما رو برای همیشه تحت تأثیر قرار داد. واقعا که شگفت‌انگیز بود، نه؟ به نظر تو دوست عزیز من، آیا این اتفاق میتونه واقعی باشه؟ آیا این ویدیو کاملا واقعی از این اتفاق و این رویداده؟ حقیقتشو بخواید با ظهور تکنولوژی جدید من به شک افتادم که نکنه این ویدیو هم ساختگی باشه. تصمیم گرفتم که این ویدیو رو مورد آنالایز و بررسی قرار بدم که اما متاسفانه تایم ویدیو الانمون طولانی میشه. فقط در یک جمله خدمتتون عرض میکنم که نتیجه بررسی های من در رابطه با این ویدیو به ما این مسئله رو یادآوری میکنه که این ویدیو به احتمال بالای 70% کاملا واقعیه و از رویداد واقعی وارگینیا داره با ما صحبت میکنه، اما مقداری هم درش شک و شبهه میشه پیدا کرد که البته با توجه به اینکه نمیدونم به وسیله چه دوربینی از چه کمپانی این تصاویر ثبت شده، نمیشه به طور یقین گفت که این ویدیو کاملا فیکه و باز هم نمیشه به طور قطع و یقین گفت که این ویدیو کاملا واقعیه. نظر تو دوست عزیزم در این باره و در این زمینه چه چیزیه؟ با توجه به تصاویری که دیدی، آیا به نظر تو دوست عزیز من این تصاویر میتونن فیک باشن یا اینکه نه این تصاویر کاملا واقعی هستن؟ درباره صحت و سقم این تصاویر من در حال حاضر به طور قطع و یقین نمیتونم نظر خودم رو اعلام کنم، اما خیلی مایلم تا نظر تو دوست عزیزم رو در این باره و در این زمینه جویا بشم. به نظر تو دوست عزیز من، آیا این تصاویری که با هم دیگه دیدیم فیک بودن یا اینکه نه واقعی بودن؟ کار به این موضوع نداریم که این تصاویر فیکه یا واقعی. از تو دوست عزیزم میخوام بپرسم، به نظر تو دوست عزیز من، چرا این تصاویر درست باید در روز سالگرد این واقعه پیدا بشه؟ جالبتر اینه که شخصی که این تصاویر رو به اون یوتیوبر داده به روی همون نوار VHS داده و از اون عجیبتر و جالبتر اینه که شخصی که این ویدیو رو به اون یوتیوبر خاص داده هیچ گونه وجهی پولی درخواست نکرده، در حالی که این شخص میتونست این کاست ویدیو رو به بالاترین قیمت‌ها، شاید در حد $1,000,000 به کارگردانان تلویزیونی بفروشه. چرا این کارو نکرده؟ آیا این تصاویر میتونه کاملا واقعی باشه یا اینکه نه ممکنه فیک باشه؟ من نمیدونم. تا رأی و نظر و داوری تو دوست عزیزم در این باره و در این زمینه چه چیزی باشه. Astral Citizens is home to unbiased and rare UFO news. Like and share this video and comment below. Click the thanks button below this video to show support. If you want to see more, make sure to follow us, join the free UFO social network app, and become a true citizen of the stars.